حمایت از فلسطین حمایت از انسان‌هایی که حق اونها ضایع شده، یعنی صرفاً برای اینکه مسلمان هستن از آنها حمایت نمیشه. اما حقیقت ماجرا چیست؟ حقیقت ماجرا این است که ما مسلمان هستیم و در اسلام چیزی به نام آن فلسطین است و آن افغانستان و آنجا بوسنی و آن یکی تگزاس وجود ندارد، بلکه در دین اسلام مسلمانان امت واحده و یک پارچه هستند که درد هر یک از آنها درد دیگری و خوشی هر کس از آنها خوشی دیگری است. پس مخصوصا درباره فلسطین بحث مسلمان و کافر و بحث اسلام و کفر است، نه بحث فلسطین و ایران و ترکیه و دیگر کشورها. در ضمن پیش از عصر حاضر صدها سال بود که در فلسطین یهودی ها ساکن و حاکم نبودند و اگر قرار به ادعای آب و خاک باشند مسیحیان به یهودیان اولویت دارند، چرا که فلسطین سالیان سال در تصرف آنان بوده است. مسلمانان نیز این سرزمین را هنگامی که در دست مسیحیان بوده فتح کردند، نه هنگامی که در دست یهودیان بوده است. و نکته نهایی این است که بنابر باور اسلامی تمام پیامبران الهی مسلمان و پیامبر دین اسلام بودند. برای مثال سلیمان نبی علیه السلام که بر بیت المقدس یا فلسطین حاکم بوده است پیامبر الهی و دعوتگر اسلام بوده، نه دعوتگر صهیونیسم یا یهودیت. پیروان ایشان نیز همگی مسلمان بوده اند، نه یهودی. در حقیقت بنابر باور اسلامی مسلمانان پیروان حقیقی پیامبران الهی مانند حضرت موسی و عیسی علیه السلام هستند. پس پیش از هر کس این مسلمانان هستند که باید ادعای آب و خاک فلسطین را داشته باشند.